کمی وجدان است. نیاز است با خودم خلوتی داشته باشم. بدرود یزدان. نرو امیر، لااقل تنها نرو، خطرناک است. هر مل مار زخمی است، ممکن است در کمین باشد و از پشت خنجر بزند. خدا کند حدست درست باشد. شاید با گریسای جادویش میخواهد مرا تنهایی به میدان بکشاند. امید که چنین خیالی داشته باشد. چرا خود کیان نیامد؟ شرم حضور داشت امیر. فکر نمی‌کرد در ستیز با هرمله بازنده شود. نفهمیدی کجا رفت؟ قصدش چه بود؟ هرچه پاپیچش شدم نم پس نداد. بدجوری با خودش در افتاده. میترسم خدای ناکرده کار دست خودش بدهد. به خصوص که هرمله هم سایه به سایه در تعقیب اوست. بروید لباس و باش برتن کنید و دور را دور مراقب کیان باشید. بن کامل، این مردک را زندانی کن، پسرش را آزاد. همین پاهایت را میبوسم. به این طفل معصوم رحم کنید. مادرش مرده. به خدا قسم من بی تقصیرم. بی تقصیری مردک؟ تو کمک به دیوی کرده ای که تیر بر گلوی کودکی 6 ماه زد. آن هم وقتی که کودک تشنه بود و پدرش تقاضای جرعه آب داشت. لعنت خدا و خلق خدا بر هرمله. من غلام او بودم امیر. چاره ای جز اطاعت نداشتم. به روح رسول الله اگر پازوز این بچه نبودم، خرخره هرمله را میچپیدم. نفرین بر شما، نفرین بر شما. به بهانه زن و بچه و فقر و نیاز چوب حراج بر غیرت و مردانگیتان میزنید. ببریدش. امیر، من از عدالت و جوانمردی شما حکایت ها شنیدم. مرا زندانی کنید، اما این بچه رو از من جدا نکنید. او جز من کسی رو ندارد. بی من از دست میرود. کافیست. بن کامل، او و بچه‌اش را تحویل زندان دهید تا بعداً به جرائمش رسیدگی شود. دیو قدرت کم کمک چهره فتانش را به رخ می‌کشد. چندی است که من خود شاهد دلبری های چپ و راستش هستم. روزی که کیان با سر بریده شمر آمد، در عمق چشمانش برقی بود که مرا ترساند. منیت آفت ایمان است ابو اسحاق. فکر نمی کردم کیان دم به تله شیطان دهد و قدرت اقوایش کند. وقتی از یزدان شنیدم با خودش در افتاده امیدوار شدم. این که از ما دوری کرده معنایش خانه تکانی دل است. خدا نجاتش دهد. کیان مستحق آمرزش است. آمین. با هرمله چه کنیم ابو اسحاق؟ کماف سابق خودت مأمور دریدن گلوی نامردی. البته مراقب کیان هم باش. مباد فکر کند از اون امید شده ایم. هر وقت گره در کارت افتاد، روی کمک من هم میتوانی حساب کنی. امان
از کبر، امان از غرور، امان از حسد. خدایا اقرار میکنم که خطا کردم. من میخواستم همه فتوحات قیام را به نام خود ثبت کنم. تو باشی که از در برابر هر من رسوایم کردی. خدایا توی رحمان، توی رحیم. خدایا این بنده عقیل را به سبب همه قفلت من شاپره. دستار از چهره بردار زود. معذورم برادر، نمیتوانم. عجب، رمز شب. رمز شب چه صیغه ایست؟ رمز شب صیغه محرمیت است بین افراد حکومتی. نامحرمان رمز شب را نمیدانند. رمز شب تاریکی است. تاریکی رنگ شب است، نه رمز شب. دستار از چهره بردار تا طاقت نکردم. معذورم برادر، بیماری لاعلاجی دارم. نفسم واگیر است. ممکن است خدای نکرده شما را مبتلا کند. پس جرمت سختتر شد. مردک با بیماری لاعلاج واگیردار به عیان آمد و شد میکنی تا مسلمین را گرفتار کنی؟ نه به جان عزیزتان. سر شب دل شکسته بودم و ملول و مایوس. به مسجد رفتم تا شفا از خدا بخواهم. سر به سجود نهادم که از خود بی خود شدم. وقتی خادم مسجد صدایم کرد فهمیدم که شب شکسته و سحر نزدیک است. خر خودتی، شنیدی امیر کوفه مختار است و بازار علی دوستی و علی پرستی داغ؟ قصه ای بافتی چه ما خوش خوشانمان شود. هان، مقصودت را نفهمیدم. چه قصه ای؟ احمق، اویی که سر بر سجود می نهاد و از خود بی خود می شد و تیر از زخم پایش بیرون می کشیدند و نمی فهمید علی بود. بله البته. این چه ربطی به عرایز بنده داشت؟ ربطش را به زودی می فهمی. کتبالش را ببندید. برو. به چه جرمی برادر؟ این روزها قاتلین حسین به ظاهر علی دوستان در می آیند تا با لتای فلحیل مجریان قانون را بفریبند. شک ندارم تو یکی از همان حیواناتی. او را حبس کنید. دستم به دامنت سردار. مرا حبس کنید میمیرم. شیشه عمرم را نشکنید. رحم کنید. حسریگی به کفش داری که التماس میکنی. حبس ترس ندارد. شناسایی شدی آزادت میکنم. تا شناسایی شدم هفت کفن پوساندم. رحم کن سردار. چنانچه قرق شکستم قرامتش را میپردازم. من آدم بی بضاعتی نیستم. مسروقه که نیست. به همان خدایی که می پرستی نه؟ طیب است و طاهر. چقدر می دهی؟ چقدر می خواهی؟ تو که فرمودی شکر خدا توانگری. تو کرمت، هر چقدر بیشتر بهتر. ما هم زن و بچه داریم. شب تا سحر سکتو میزنیم تا مسلمین آرام بخوابند. هر چقدر بدهی جای دوری نمیرود. توف این همه بی غیرتی و خیانت. نمک نشناس. تو امانت داری یا امانت خوار؟ منم کیسان ابو عمره. تا
چرا مجرمانی مثل هرمله در کوفه جولان میدهند و ارزندام میکنند. تا شرط رشوه خوار باشد و دزد، امثال هرمله را چه باک؟ عفو کنید. الاف شبگرد بیست. من الاف شبگرد نیستم سرباز، امیرتم. نامم کیان است، ملقب به کیسان ابو عمره. فلک زده، کیسان ابو عمره طبق عادت هر شبش ساعت پیش به منزل رفتند. حتم دارم اکنون در بستر آرامیده و خواب کشتن هرمله را میبیند. صاحب بخشت سنان حریصت کرد. خواستی با کشتن هرمله شکارچی بی رقیب میدان باشی. خب این هم غرامتش. هرمله اهل لاف و گزافه نیست. پیغام داده بودم که اگر قید شکار هرمله را نزنی، تو را به عزای اهل بیتت می نشانم. بخواهی باز همون خرمگس سمجی باشی که وسوس کنان هرمله می کند، حرفی نیست. قول می دهم با ضربت بعدی لحد کنم. ایرانی تیری بیدارم شما قربانی خود خواهی من شدید. امروز
خواهر دلسوز قیام، بانوی پاک دامن و آزاده، مثل گل پرپر شد تا شجره قیام بار و بردهد. شک نکنید، شک نکنید که عدالت ثمره این خونهاست. امیر، با کیان سخن کنید تا از بود در آید. کیان به مدتی خلوت و تنهایی نیاز داره، مراقبش باشید. میترسم این بود تو این سکوت دیوانش کند. نه ترسی ازم، در مرام حسین صبر بر مصیبت اجر جهاد را دارد. درود بر امیر ضعفا و فقرا و مساکین و ابن السبیل. الحق که امیری چون تو سزاوار است، چون مایی در رکابش جانبازی کنیم. چهچه بی علتی نیست عبدالله، نشان بده ببینم چه کردی. هرمله در یک قدمی مرگ است ابو اسحاق. پس هرمله هنوز زنده است. آه حیدر و شیرین چنگ در گلوی هرمله انداخته و پایش را لنگ کرده. گریزپایی که به پلک زدنی غیب می شد، اکنون مثل حشره در تار عنکبوت دست و پا می زند و وزوز می کند. حقلش هم پاره سنگ برداشته، خیال می کند مختار را کشته. امر کنید از سایه می روم، با سر بریدهش می آیم. کشتن هرمله تکلیف ماست و وظیفه تو، اجازه چرا؟ من و کیان یک بار بختمان را در شکار هرمله آزموده ایم. شکار بزرگ شکارچی بزرگ میخواهد. چه کسی برازنده تر از مختار؟ گرچه کشتن هرمله برایم آرزوی شیرینی است، اما فکر میکنم این فتح
شایسته پرچمدار خونخواهان حسینی است. میروم رسم جامه برتن کنم. نشین شدن کیسان ابو عمره کمر مختار رو شکسته. همه باد و بروت مختار ابو عمره بود که فستش در آمد. میخواهید با یک خبر ناب عیشتان را کامل کنم؟ نیکی و پرسش؟ سپید دم امروز در راه مسجد کوفه گوش و دماغ مختار را به هم دوختم. نه جان شما، بعید میدانم جان سالم به در برده باشد. چطور تا به حال صدایش را در نیاورده؟ صدایش در بیاید که شیرازه دولتشان از هم میپاشد. الان مترسک مختار به جای او بر تخت ریاست عراق عرب نشسته. مطمئنی خواب ندیده ای؟ من همیشه خوابهایم را زندگی کردم. از در ازای امیر عجمان گلوی تازه کنیم. بیا بنوش هرمله. من نخورده مستم رفیق. در میدان شکار صیاد کار کشته آبرویش را با قدحی می معاوضه نمی کند. می خواهی تیرم به خطا رود و شکار بریشم بخندد؟ پرندگان انگار گوش دیدن. خب هرمله دیدن قبش. قبش را زدی هرمله؟ مادر تله این عجب است. مختار شاه را در میانه میدان میبینم. فکر نمیکردم دل از تخت شاهی بکنی و به میدان بیایی. مرام پهلوانی را شرط و شروط مبارزه کردی. یک خنجر تو؟
یک خنجر من. حال که از نام حسین برای خودت برج و باروی ساخته ای و تاج و تختی به هم زدی، حیف از ندانی حسین در عاشورا چه ها کشید. حداقل کاری را که من با حسین کردم بشنو، بعد بمیر یا مرا بکش. وقتی که تشنگی بر اردوی حسین غالب شد، با کودک 6 ماهش به میدان آمد، او را بر سر دست بلند کرد و فریاد زد. دشتاشش را بالا برد تا عرق از جبین بردارد. تیر سوم را به قلب حسین زدم. ببر صدایت را ملعون.